افسانه جهانی شدن یک بخشش همین است که همین مفهوم وطن، افتخارهای ملی، ارزش‌های ملی رو خودش کمرنگ میکند. بنابراین همون قدری که ما تبلیغ و تلقین میکنیم که وطن دوست باشیم و کشوری مستقل و فرهنگ ملی و ارزش‌های ملی رو تلقین میکنیم، با همون قدر همون روند جهانی شدن ارزش اینا رو در نظر جوان کاسته میکنن. پیوند عنصری با وطن، مثلا یکی از راهاش همین رشد سیاحت داخلی است. یعنی ما سیاحت داخلی ما بسیار ضعیف است. سیاحی داخلی باید قدر رشد کرده باشد که هر یک شهروندی ما هر یک گوشه وطن با تمام همون زیبایی و استثنایی بودنش شناسد. یک تحقیق عجیب گذرانده بودیم که آیا همین مردم تا کجا منطقه های دیدن. شما باور میکنید در این ولایت سوخت بیش از 99% اهالی ولایت بدخشان ندیده است. در این سوالنامه نوشته بدخشان هرگز ندیده. این قدر بدخشان میگیم ندیده است همین مردم بدخشان. یعنی اگر یا که مثلا وادی رشت چند فایز اهالی دیده است، همونجا میگیم از 98 فایز بالا که ما رشت هرگز ندیدیم. کمرا و کی دیده است مثلا. بنابراین سیاحت داخلی باید همین باشه که هر یک گوشه رو با قدم رفته باشه، چشیده باشه، دیده باشه، استراحت کرده باشه. وقتی شما میگید تاجیکستان بهشت روی زمین است و این را یک شعار ای کتاب فهمیدگی نباشه و باید باور داشته باشه که همین گونه است. همین از همین وطن شناسی اطلاعاتی و وطن شناسی عنصری و عملی اگر گذاریم، این یکی از کارهاست. چون که همزمان با این در مسئله وحدت هم مهم است، چون که همزمان با دیدن همون منطقه ها با همون مردم اونجا رو میبینیم. مردم تاجیکستان در همه منطقه خوب است. از نظر همین شرایط زندگی تاجیکستان بی‌نظیر است. مثلا همین روسیه با همه بزرگیش اون زمستان و اون رطوبت و اون شرایط اقلیمی که دارد به خدا جهنم است. یا همین دوبای، شما در دوبای اگر یک ماه گردید همین در همون گرمی، در همون رطوبت بحر کسل شده میبینید و برای یک هفته و یک آن چند روز تماشا خوب است. اما برای یک زندگی دائمی این اقلیم ما بهشتی است در حقیقت. مثلا همین یک پدری که فرزنداش گرفته در همین شهر دوشنبه یک بیگاه باغ ارم رو نشوند، یک بیگاه باغ رودکی رو، یک بیگاه بیرد باغ کروش کبیر، مثلا همین موج گل و لاله که در این باغ هست، همین رو به فرزند خردسالش 5 ساله، 7 ساله، 10 ساله نشون داد و گفت که من ببین چقدر زیباست تاجیکستان. تابستان برد مثلا شرشره سر خواست فرزند برد دیگر جو برد. یعنی همین وطن رو یک عائله پیش از همه در فرزند جا میکنند. بعد یه مکتب، بعد یه دانشگاه، بعد محیط. از همین رو من میگم که وظیفه وطنداری وظیفه همه است. حتی ما وقتی که گفتیم که مفهوم وطن با دولت پیوست میشد، ما علاقه همین چیکار کردن ما رو میدانیم. مثلا شما یک پسرتون اگر هر روز گویید که باید با ادب شوی، با پگوگی باید با ادب شوی، همون میگه که من چیکار کنم که با ادب شوم؟ همین مفهوم من نمیگی. ولی اگر شما بگید که ببین هر سحر دست روت شوی، وقتی دست رو شوی فرزند بینیت تازه کن، چشمت تازه کن، یا خیلی سرت شانه کن، مهمان اومد سلام که، انسان حرمت، همین جزئیاتش اگر آموزی او در مجموع میشه با ادب. ولی هر روز اگر گی با ادب شو او نمیدونه چیکار کنه. همین وطن دوستی هم همین است. این که همه را جمع کرده در تالار ما باید وطن دوست باشه، وطن رو باید دوست داریم، همین را گفتن گیرید این نتیجه نمیتید. یعنی همین عنصر و مجموعه مثلا 100 200 300 عمل است که همون اگر در انسان به طور جزئی تربیت کنیم همین میشه وطن دوستی.